نه دیگه نمیشه رحیم. همه خانواده دارن راجع به ازدواج تو و فریده حرف میزنن. مردم هزار تا سوال میپرسن و آقا اشفاق اون به مردم چه جوابی بده؟ زندگی فریده با این تصمیم خراب میشه نیکان. این اتفاق عمرن نمیفته نوشین. ببین رحیم، من از خودت پرسیدم. اگه اون موقع پیشنهادم رو رد میکردی قضیه تموم میشد، اما الان اصلا نمیشه. پدر لطفاً یه بار گفتم که کافیه. نه و دیگه لازم نیست بیشتر از این عصبانی بکنی، فهمیدی پسر؟ و دیگه یک کلمم راجع به این قضیه حرف نمیزنی. اینو خوب تو گوشت فرو کن باشه؟ بیا بریم نوشین.